پسرم این چیست؟ این خوشه گندم. اینها از کجا؟ من اینها رو برای خواهرانم آوردم. پسر قهرمانم. بچگی از ما بود و از ما نبود، بچگی گویا بود و گویا نبود، به خبر ماندیم تا دیدیم فرسخها گذشت، به خبر ماندیم تا دیدیم فرسخها گذشت، به خبر ماندیم تا دیدیم فرسخها گذشت. وقتی دیدم خواهرانم از خورسندی نان میخوردن، من آن وقت گرسنگیم رو فراموش کردم. این اولین و آخرین دزدی من بود، اما این کار رو من برای خواهرانم کردم.